یادتون نره جنگل آمازونیم ما. دوچرخه برقیه. میخوام امروز طرز کار دوچرخه برقی رو بهتون بگم. دوچرخه برقی پا میزنید، دکمه‌شو میزنید، راه میره. تموم شد ویدیو. امروز از قلب جنگل‌های آمازون اومدم براتون لیست جدید آوردم. یک سال پیش یه ویدیو براتون گرفتم در ارتباط با اسکوتر برقی و اینکه اصلا اسکوتر برقی بخریم یا نخریم، به دردتون میخوره یا نمیخوره، دوربین با من بیا، به دردتون میخوره یا نمیخوره، میصرفه یا نه و کاربردش چیه. حالا یه چیز جدید، از همون یه سال پیش من تو فکر دوچرخه برقی بودم. حالا یه دوچرخه برقی گرفتیم این دفعه. می‌خوایم دوچرخه برقی رو با هم دیگه تست بکنیم، ببینیم به درد میخوره یا نمیخوره به نسبت قیمتش و کاراییش. بریم با هم دیگه این کوچولویی که امروز گرفتیمشو یه نگاه بکنیم یا بررسی با هم دیگه داشته باشیم، ببینیم به درد شما هم میخوره یا نه. یادتون نره جنگل آمازونیم ما. حالا بیایم ببینیم این دوچرخه چه کاربردی داره و اصلا به درد من و شما میخوره یا نمیخوره. اولین فرقی که دوچرخه برقی و دوچرخه معمولی داره اینه که دوچرخه برقی قرار نیست یه دکمه بزنی خودش راه بره. نه، یه موتور رو آوردن کار گذاشتن داخل دوچرخه پشت رکاب ها که موقعی شما پا میزنید اون به کمکتون میاد. اون موتور میاد پشت انرژی ماهیچه‌های پای شما. پس نتیجتاً اون موتور به شما فقط کمک میکنه. شما خودتون دوباره دارید انرژی رو مصرف میکنید. پس برای سلامتیتون هم خوبه، فقط مخصوص آدمای تنبل نیستش. الان ببینید این موتور این دوچرخه است. موتور بوش داخلشه. دقیقاً جایی که رکاب قرار گرفته این موتور داره بهش کمک میکنه و توی چرخا، وسط چرخا دیگه هیچ موتور دیگه‌ای قرار نگرفته. این هم که دارید می‌بینید باتریشه. باتری دوچرخه. حالا این دوچرخه چون از این دوچرخه‌ای که وسط تا میشه که حالا تاچ هم می‌کنم براتون، چون از اون مدل باتریش اینجا قرار گرفته که البته با این کلید با یه قفلی که اینجا از سفته بسته شده و میتونیم اینو برش داریم ببریم بالا در توی خونمون شارژش بکنیم، یا اینکه میتونیم رو خود دوچرخه بزنیم کابل شارژر رو بهش و شارژش بکنیم. بعضی از دوچرخه‌ها و اکثر دوچرخه‌های بزرگ که وسط ها نمیشن باتریشون اینجا قرار داره که اون هم بازم قابل جدا شدنه و هم کردن به این ور اون وره. سیستم فرمون دوچرخه هم که یه سری دوچرخه‌ها ناویگاسیون دارن یا همون نقشه رو مپ رو دارن روش که شما میتونید اون رو روشن بکنید، هم از ناوی استفاده بکنید، هم موتور رو مدیریت بکنید. یه سری دوچرخه‌های سبک‌تر مثل این از این دیسپلی کوچیک اینجا استفاده میکنن. ببینید این دوچرخه تا الان 23 کیلومتر راه رفته، چون من اینو چند ساعت پیش تحویل گرفتم. 23 کیلومتر راه رفته. مدل های مختلف رانندگی رو به شما میده. با حرکت این توربو داره. اول بیایم از پایین. آف یعنی معمولی. این دوچرخه شما الان دو حالت معمولی، انگار دوچرخه معمولی سوار شدید. یه دونه میزنم بالا اکو که صرفه جویی میکنه در مصرف باتری. کمکتون میکنه موتور، ولی یه مقدار این همیاری و کمکش کمه. یه حالت دیگه الان کجا بودم؟ بعد از اکو توره که مثلا شما میخواید یه مسیر طولانی رو تو شهر برید، از این حالت استفاده میکنید. اسپورت که هر درجه اینا داره قدرت موتور رو که به شما کمک میکنه میبره بالاها، و از همه بهترشون توربوه که دیگه شما پرواز میکنید دیگه باشه، که البته پروازتون بر مبنای قدرت باتری، بزرگی چرخ‌ها و قدرت موتوریه که توی دوچرخه‌تون به کار گرفته شده. چراغ‌های دوچرخه‌های برقی دینام ندارن، از خود باتری تغذیه میشن. مقدار زمانی که باتری نیاز داره برای شارژ بستگی به اون کاپاسیته یا اون ظرفیت باتری داره که از 3 ساعت بالاتر شروع میشه. هرچی باتری هرچی حجمش بیشتر باشه مدت زمان بیشتری رو برای شما راه میره. موتور هرچی قدرتش بالاتر باشه شتاب و قدرت بیشتری رو در رانندگی به شما میده. با این باتری هول و هوش 60 کیلومتر تا 70 کیلومتر با هر بار شارژش میشه رو حالت توربو با این دوچرخه رانندگی کرد. یه چیز خیلی مهم، دوچرخه برقی فقط تمام مدل ها تا سرعت 25 کیلومتر در ساعت شما رو موتورش ساپورت میکنه. به محض که سرعتتون شد 25 کیلومتر و نیم موتور میره کنار، فقط شما هستید و پای خودتون. پس همشون تا سرعت 25 کیلومتر در ساعت به شما کمک میکنن تو رانندگی. یه قابلیتی که همه دوچرخه‌های برقی دارن، منم تازه خودم اینو کشفش کردم، اینه موقعی که دوچرخه رو روشن میکنید شما بعضی اوقات ممکنه سربالاییه یا نه اصلا حال نداری دیگه با دوچرخه رانندگی کنی، میخوای بگیری دستت ببری. اگر تجربهشو داشته باشید می‌بینید تو سربالای دوچرخه رو هل دادن خودش یه خورده دردسره. دوچرخه‌های برقی یه دکمه دارن، شما این دکمه رو بزنی مثبتش رو نگهداری، خود دوچرخه شروع میکنه به حرکت کردن. این برای مواقعی که شما می‌خواید دوچرخه رو
با دستت ببرید. من یه بار دیگه تستش میکنم، دکمه رو میزنم، ببینید خود دوچرخه شروع میکنه حرکت کردن و میره. این یه قابلیتی که خیلی از دوچرخه‌های خیلی کسایی که دوچرخه برقی دارن خبر ندارن ازش. خب هر دوچرخه‌ای بر مبنای اون سایز لاستیکی که داره و اون هزینه‌ای که شما پرداخت میکنید، دنده هایی که داره تعدادش با هم فرق میکنه. به عنوان مثال این دوچرخه فقط عقب دنده داره. این دوچرخه برای کمپینگه که شما بتونید راحت جابجاش کنید. فقط دنده های عقب رو داره که 8 تا دونه دنده عقب داره، جلو دیگه نداره. خیلی از دوچرخه ها هستن که جلو و عقب جفتشون دنده دارن، ولی این دیگه چیز سلیقه‌ایه که شما موقع خرید میتونید ازشون بخواید که دوچرخه‌ای که به شما معرفی میکنن تعداد دنده‌اش چقدر باشه. اینم که اینجا میبینید جای قفلش اینجا نیست، الان تو ماشینمه. این قفل اینجا قرار میگیره، همیشه میتونید با خودتون حمل و نقلش بکنید. اینا رو تو ندیدم تکون میخوره. این میتونید با خودتون حمل و نقلش بکنید، هر جا دوست داشتید دوچرختون رو قفل کنید. یه قابلیتی که این دوچرخه داره، من چون دوچرخه رو خیلی شاید با ماشین بخوام این ور اون ببرم و اون قسمتی که باربندی که دوچرخه روش میبندن ندارم، برای همینم از دوچرخه‌ای رو گرفتم که میتونه وسط تا بشه. با هم دیگه میخوام الان این قابلیتش رو تست کنیم. بریم برای جمع کردن دوچرخه. خب این رکابا رو شما خیلی راحت میتونید بزنید و بسته بشه. این از رکابا. اولین جایی که ما دوچرخه میبندیم خود بدن است. یه دکمه اینجاست داره. البته هر دوچرخه‌ای که تا میشه برای خود سیستم خودش داره. ما داریم در مورد این حرف میزنیم. دکمه رو میزنیم، در میاد، دوچرخه از اینجا تا میشه، برمیگرده این طرف، میچرخونیمش. یه خار داره این طرف، از اون طرف اگه ببینید این میاد میره این قسمت توی این خار و چفت میشه. این از این. فرمونم همینطور. فرمونم اینجا یه خار کوچولو داره، فشار میدیم برمیگرده. دلیل اینکه جلوی این دوچرخه پر سیمای مختلفه اینه که این سیما باید اینجا حرکت بکنه. فرمونم میره اینجا و اینجا سفت میشه. این دوچرخه این شکلی جمع شد و بعد یه دسته اینجا داره. شما میتونید اینطوری بگیرید با خودتون حمل و نقلش بکنید، یا اینکه بلند کنید و بذارید حالا تو ماشین یا کمپینی که دارید و حرکت کنید برید. ما مجددا اینو حالا میاریمش بالا. سرهم کردنش هم خیلی راحته. دوباره همون کارهایی که کردید برعکسش رو انجام میدید به همین راحتی. اینجا هم باید این خار رو اینجا دوباره دکمه‌شو فشار بدیم آزاد بشه و برمیگرده سر جاشو. اینو میزنیم جاش. تمام. رکابم که برگشت. این هم از جمع کردن و وصل کردن مجدد دوچرخه به هم دیگه. دوچرخه برقی نیاز به سرویس داره. حتما باید سرویس بشه. مثل ماشین میمونه. هر چند وقتی شما باید ببرید و سرویس سالیانه رو براش انجام بدید. چی دیگه بگم؟ اسمش اشناکیه. اشناکی 2. ما دوچرخه دیگه داریم که تاشوه ولی برقی نیست، اسمش اشنوکیه. این که برقیه و تاشوه اسمش اشنوکی 2. اونم شاید بعداً بهتون نشون بدم. ما قراره به زودی یه ویدیو هم داشته باشیم که یه دوچرخه برقی و یه اسکوتر برقی رو گذاشتیم بغل هم دیگه. میخوام بهتون معایب و مزایای هر کدوم رو بگم و اینکه راهنمایی بشه براتون کدوم رو بسته به نیاز به مصرف خودتون بخرید. پس منتظر اون ویدیو باشید. ویدیو قبلیمون هم دست ندید در مورد اسکوتر برقی. یه قابلیتی هست تو آلمان که برای کسانی که میخوان دوچرخه استفاده کنن، چه برقی چه غیر برقی، میتونن از این قابلیت استفاده کنن به شرط اینکه شاغل باشن. از قابلیتی به اسم جابرات که یه نوع لیزینگه. شما به مدت 3 سال یه دوچرخه رو لیزینگ میکنید که از حقوق ناخالصتون کم میشه و بعد از 3 سال شما هستید که باید انتخاب بکنید آیا این دوچرخه رو نگه میدارید، با تفاوت قیمتش رو پرداخت میکنید، یا اینکه نه پسش میدید دوچرخه رو بدون که مبلغ اضافی رو بخواید پرداخت بکنید. حالا این خوبیش چیه؟ اینه که شما هیچ سودی نمیدید. یه دوچرخه برقی گرونه. حداقل از 2500-600 یورو حداقل شروع میشه قیمتش. برای همینم شما یه دوچرخه رو خریدید، حتی دوچرخه‌های معمولی که قیمتش بالاه، خریدید و بدون سود اون رو به صورت اقساط دارید پرداخت میکنید و از حقوق ناخالصتونه. خیلی تو مالیات دادن به نفعتونه. از حقوق ناخالصتون دارید پرداخت میکنید و بعد از 3 ساله که شما میاد یه مبلغ تفاوتی پرداخت میکنید. اگر همه اینا رو جمع بزنید میبینید بازم قیمت کامل دوچرخه رو پرداخت نکردین، چون کارفرمای شما هم یه درصدی رو اینجا پرداخت کرده. دوچرخه برقی تو آلمان نیاز به بیمه نداره. چه خود دوچرخه، چه سرنشینش، چه شخص سالس، چیزی به عنوان بیمه برای دوچرخه برقی ما نداریم. پس میتونید با خیال راحت بخرید، استفاده کنید. نه پلاک میخواد و نه بیمه. این چیزها رو نداره.
نیست پرواز کنیم، ولی قرار خسته هم نشیم با هم دیگه. این دوچرخه به جای زنجیر داره از تسمه استفاده میکنه که هم قیمتش تفاوت پیدا میکنه، هم کیفیت کار میره بالاتر، درصد خرابی میاد پایین‌تر. بریم سراغ یه دوچرخه خاص. این هم یه دوچرخه برقیه که کوچیکه ولی جلوش یه جایی رو داره برای اینکه شما اگه بخواید چمدون کوچیکی یا وسیله بذارید برای کمپین و این چیزا خیلی خوبه و 2 تا باتری هم داره. قیمتش 5699 یورو. اینم چرخ جلو خیلی همچین محکم و خوشگل بسته شده به اون فرمونی که اون عقبه. لباسای مخصوص دوچرخه سواری شما ببینید یه چیزی این زیر داره تو خشتکش که دقیقا شکل زینه گذاشتن برای اینکه آدم وقتی میشینه راحت باشه رو زین به مدت طولانی. خیلی هم لباساشون گرونه، فکر می‌کنم این چقدر قیمتش؟ این 51 یوروه. ولی خب کسی که عشق دوچرخه سواری داره دیگه هزینه‌های اینطوری هم میکنه دیگه. اینم کفشای مخصوص دوچرخه سواریه که همچین جنس خاصی داره، نوع خاصیه. زیرش رو ببینید چفت میشه توی پدال ها، هم زنونه داره هم مردونه داره. قیمتش هم قیمتای همچین کمی نیست. الان این نمونه که دست منه 119 یورو و 99 سنته. البته که این کفشا و این لباسا مخصوص کسایی که به صورت حرفه‌ای دوچرخه سواری میکنن یا این مسافت‌های خیلی طولانی رو میخوان برن. اینا هم کاورای روی کفش موقع که بارندگی داره، مثلا بارون داره میاد، میتونن این کاورا رو بکشن رو کفشا. اینا هم زیرش چیه.